شاخصه. وقتی تعداد کیف پول داره یه دفعه رشد نمایی میکنه، یعنی پول داره میاد پشتش. هر یک کیف پول معادل یک نفر نیست، یک آدم میتونه این تا کیف پول داشته باشه. پس اگر داریم تحلیل میکنیم، تحلیل رو میخونیم، دقت داشته باشیم که اگر تعداد حرف از تعداد کیف پول و رشد تعداد کیف پول میزنیم، میتونیم تعبیرش رو از به ورود پول به بازار داشته باشیم، نه آدم و انسانهای درگیر در کریپتو. همونجور که اینجا میبینید بالانس این اطلاعات لایو و مرتب داره تغییر پیدا میکنه. بالانس BTC از 0 بیت کوین تا 1000 بیت کوین در کیف پول ها میبینیم 17 میلیون آدرس وجود داره که حدود 50.19% کل آدرس ها رو به خودش اختصاص داده و معادل 122 میلیون دلار ارزش اون هست. همینه که اینجوری بیایم پایین تا اینجا، که یعنی میشه نهایت کمتر از 10 تا BTC توی کیف پول ها، 50 و 24 بگیم 75 80 90 96 97 98 90 98 تا 99 درصد آدرس ها کمتر از 10 تا بیت کوین درش ذخیره شده و همونطور که میبینید 10 تا 100 تا به این میزان. و من بیام پایینه که بهتون نشون بدم 100 هزار بیت کوین تا 1 میلیون بیت کوین فقط دو تا آدرس توی دنیا وجود داره، 10 هزار تا 100 هزار تا 95 تا آدرس هست. این درصدش 0 صد دیگه 0 ممیز 0 0 0 بعد بذاره که جمعش 100 میشه اینا. و دقت بکنید مثلا این دو تایی ردیف آخر 8.8 تریلیون دلار ارزش بیت هایی که توش ذخیره شده و این 10 هزار و 100 هزار هم 78 تریلیون دلار در 95 تا کیف پول ذخیره شده. اسکرول کنید بیاین پایین، کیف پول ها رو آدرس هاشو میتونید ببینید و آخرین ترانزکشن هاشو. یکی از قدیمی ترین کیف پول هایی که خوبم هم همچین توش پول وجود داره این 2011 ردیف 6ه، بقیه‌اش 2019 و 18 است که 79000 خورده BTC که حدوداً 2 تریلیون دلار ارزش این کیف پول میشه. روش رو که کلیک بکنید اطلاعات بیشتر رو میبینید. من اینو آوردم که اینجا خدمتتون عرض شود که اطلاعات دیگه ای هم بهتون نمایش بدم. بحث آدرس های بیت کوینی هست، همونطور که اینجا سمت چپ میبینید موس منو دارن میبینن دوستان دیگه، تو این نقطه صفره. وقتی دارم میان بالا ببینید یه عددی این بالا هست داره عوض میشه، این عدده میبینید 1.1 میلیون. همینطور که بیام جلو و برم ببینید اینجاها یه دفعه رشد کرده، دوباره قبل 2019 ژانویه 2019 یه رشد شیب زیاد داشته، بعد دوباره بازار متعادل شده اومده و حالا میبینیم که این تیکه بعد از ژانویه 2020 هم که حالا این بعد تکمیل میره جلوتر تکمیل میشه دیگه این اطلاع، یه جهش خوبی داشته و الان در آخرین نقطه ای که داریم میبینیم این دیتا رو 17.1 میلیون آدرس کیف پول بیت کوین در دنیا روی بستر بلاکچین وجود داره و هرچی این عدد رشد میکنه و بزرگتر میشه به نفع ماست، به نفع کسایی که تو این بازار هستن، چون آدم ها دارن خود درگیر این بازار میشن و یه رابطه مستقیم بین قیمت و تعداد آدرس کیف پول وجود داره و این دوتا هیچ نمودار تحلیل تکنیکالی به شما نمایش نمیده. درسته میگن همه چی در نمودار هست، ولی خیلی چیزا همین جریانه که من یه نصف موج سینوسی زودتر بفهمم. این همونه. خب این آدرس که نوشتم، این نمودار هم که براتون گفتم، در خصوص ضریب همبستگی هم در مورد همین بیت اینفو چارت هم خدمتتون عرض کردم که یک ویدیو خوبی توی کانال یوتیوب هست که میتونید برای اطلاعات تکمیلی خودتون اون رو مشاهده بفرمایید. شاخص های مهم و تاثیرگذار بر قیمت بیت کوین، بر قیمت ارزها فصل دوم ما هست. توی فصل دوم داریم خودمون رو گرم میکنیم برای فصل سوم. مغز دوره ما فصل سوم هست که کلی اطلاعات و شاخص ها و ایندیکیتورهای مربوط به بررسی وضعیت رشد بیت کوین توش هست.
انواع شاخص های تاثیرگذار بر بیت کوین رو خواهیم دید، مدل های پیش بینی قیمت بیت کوین، شاخص های سنتیمنت، اهمیت ATH LTH در معاملات هست، محاسب ضریب همبستگی بین رمز ارزها و کاربرد اونها که فقط الان یه توضیح کلی دادیم، اونجا اگر چیزی اضافه تر باشه بهش اضافه خواهم کرد، بک تست استراتژی بر اساس الگوریتم های معاملاتی که با هم نمونهش رو تو تریدینگ ویو امروز فقط یه مروری کردیم، و بررسی تاثیر فورک و هافینگ بر نوسانات قیمت که ردیف های 5 و 6 و 7 رو دوستان شاید قبلا در دوره مقدماتی دیده باشن تا حدودی. اینجا یه مقدار توضیحات تکمیلی تری عرض میکنیم خدمتتون و یه مقدار کاربردی تر بهش نگاه میکنیم. دوستانی هم که تو اون دوره حضور نداشتن میتونن از این قسمت نهایت استفاده رو ببرن. بریم جلو. 6 تا شاخص تاثیرگذار بر قیمت بیت کوین، این 6 تا در طول زمان کلاس ما هی بهش اضافه میشه. عرضه و تقاضا. یه چیزی به نام سهم بازار BTC داریم که یکی از شاخص‌های بسیار مهمه برای در نظر گرفتن وضعیت بازار. BTC دامیننسه که سهم بازارش رو داره اعلام میکنه، برای ما مهم هست این میزان به خاطر اینکه زمانی که این سهم بازار کم میشه انگار یه زنگ خطری زده میشه که مبادا بازار داره کرش میکنه، حواسم باشد که اگر همچین چیزیه یه ذره زودتر دست به ماشه بشم آماده فروش. خب اطلاعات مربوط به خدمتتون عرض شود که دامیننس بیت کوین رو میتونیم از سایت کوین مارکت کپ ببینیم. من الان فقط یک لحظه اینجا اینو تکمیلش کنم میرم رو سایت بهتون تیکش رو نشون بدم. اخبار رسانه‌های تاثیرگذار مثل ردیت و توییتر، ببینید یک کانسپتی وجود داره، من لینک مقالش هم میذارم، به فارسی انجام شده تهیه شده، سده 17 میلادی کلیسا برای جلوگیری از و بررسی اتمسفر آدم ها، صحبته که برخلاف مثلا مذهب میشده مسیحیت میشده، میاد از یه سری تکنیک استفاده میکنه که بهش میگن تحلیل متون. این متن میتونه نقاشی باشه، میتونه کتاب باشه، میتونه مقاله باشه، میتونه روزنامه باشه، مجله باشه، گفتگوی محاوره‌ای باشه، ویدیو باشه و و و و و از اینها میومده استفاده میکرده و خودش رو تیون میکرده. خب خیلی علمی کلیسا داشته بررسی میکرده و رفتار میکرده، اونم که 17 قرن 17 هم. این جریان میاد جلو به یه نکات جالبی میرسه که چند تا اسلاید جلوتر بهتون میگم. این اخبار رسانه‌های تاثیرگذار به عنوان یه شاخص مهم میبرم تو توی سایتی که توی اون سایت داره فضا رو به من میده. 90,000 تا توییت خورده که چی؟ 150,000 تا بخوره. اما نکتهش اینه که محتوای اینها آیا مثبت به نفع رشد، به ضرر رشد یا خنثیه؟ اون نچراله بود توی تریدینگ ویو داشتیم نگاه میکردیم، تو قسمت تکنیکالش میگم مثلا حالا تو حالت خونسای چیزی نیست، مثلا نه بولیش نه بیریشه. این دقیقا همونو به ما میگه، انقدر جذابه من خودم بالبال میزنم برسیم به اون قسمته. رویدادهای سیاسیه، ببینید بحث انگلیس و تحکیف انگلیس اتحادیه اروپا هست، بحث بحران یونان بوده، جنگ‌های اقتصادی بین کشورهاست، تحلیلایی که مثلا توی این نشستی که هر ساله نشست داووس فوق العاده چیز مهمیه، یادم سال قبل که انجام شد بحث این بود که اصلا یه نشست ویژه‌ای فقط رو کریپتو داشتن. جالبه براتون بگم که چند سال پیش به این رسیده بودن که چین میتونه هم با کشورهای دور و برش مثل هند و حتی تایوان و کشورهای دوروبری مثل ژاپن وارد یه جنگ بشه. تحلیل یه همچین سازمانی تحلیل علکی نیست. سال بعدش میاد میگه این اتفاق نیفتاده. بعد میان بررسی میکنن دلایلش، میگن چین به خاطر اینکه شما با یه کسی رابطه اقتصادی داشته باشی نمیگه اگرش بگیری با قول من درگیر بشی باهاش، جنگ باهاش بکنی. چین توی این فاصله اومده بوده اتوبان‌های ترانزیت 6 لاینه بین خودش و اون کشورها ایجاد کرده تا زیر ساخت تجارت رو بین خودشون فراهم کنه. زمانی که بیشترین تجارتت با همسایت باشه مطمئنا
با اون درگیر نمیشی. اما کشورهایی که تو خاورمیانه هستن به خاطر اقتصاد رانتیر بهشون میگه، نه بس حالا اون رانتی که ما تو ذهنمون شنیدیم، یه مقدار ادبیاتش مهم فهم کن، کشورهایی که بر اساس یک دارایی که بهشون به ارث رسیده شروع میکنن معامله کردن و اکثر معامله و درآمدشون با خارج از حوزه خلیج فارس هست، پس امنیت کشورهای دور برشون خیلی براشون اولویت نداره و میزان معاملهشون تجارتشون کم هست نسبت با خارجی ها. پس یه مقدار میتونه متشنج باشه. اینا اون این رویدادهای سیاسیه که اگر خدای نکرد یه اتفاق بدی در یه جای دنیا بیفته، پول ترسو هست، میره جایی که امنیت داشته باشه و یه دفعه خودش فرض کن یه حجم قابل توجهی وارد بازار میکنه بابت تقاضای این مسئله. بحث اخبار و رسانه ها که گفتم، تاثیر قوانین رگولاتوری مثل ایران و چین و کره جنوبی که حالا بحث ماینینگ الان یه مقداری قانونی نیمه قانونی داره میشه و حالا به روزی برسیم که به صرافی های کاغذی هم اجازه بدن که شما بتونی بیت بخری، چنج بکنی، دلار تحویل بدی، دیگه این جریان جذاب تر هم خواهد شد. بحث فورک هست، نصف شدن پاداش استخراج بیت کوین جزء دو تا شاخصه مهم که ما در بالا هم به عنوان دو تا سرپرست دیدیم، اینا شاخصه های تاثیرگذاره. در مورد فورک و هافینگ توی یوتیوب من دو تا ویدیو مفصل گذاشتم، به اضافه اینکه توی کلاس هم در خصوصش با هم صحبت خواهیم کرد. یه لحظه من برم سراغ میخوایم بریم سراغ این داستان پریدیکشن، من اینجا استوب بزنم، هر صورت که شیر بکنم. ببینید سایت، این سایت داریم میبینید دیگه، درسته؟ دوستان دارن میبینن صفحه منو؟ بله. خب ببخشید من هی میپرسم، چون بعضی موقع این اتفاق میفته که من دارم توضیح میدم یه دفعه میریم جلو میریم مثلا سفر دوستان نمیدینه. اولا که در حوزه اون گلاسوریه بود که گفتم اصطلاحات، این دیکشنریه بود، این گلاسوریه مربوط به کوین مارکت کپ، کلی از این اصطلاحاتی که تو بازار کریپتوکارنسی مورد استفاده قرار میگیره از اون گلاسوریه ببینید، خیلی هم جذابه. ایونت کلندرهاش هم نگاه کنید به خاطر اینکه رویدادهای مهم رو داره میگه. مثلا پارسال یادم یه نمایشگاه تو ترکیه بود در حوزه موضوع کریپتوکارنسی، خیلی از بچه‌ها از ایران رفته بودن، اینا فرصت‌های خوبیه. حالا اگر نمیتونید تشریف ببرید حضوری به دلیل مشغله کاری و نگرانی‌های از بحث بیماری کرونا، میشه اخبارش رو دنبال کرد. بحثی که من میخوام روش انجام بدم این BTC دامیننسه که 62%، یه ذره دوباره کمتر شده سهم بیت کوین از کل مارکت. دیشب که سر کلاس 0 تا 100 داشتم آموزش میدادم 62.3 بود. روی این که کلیک بکنم، روی این 62 کلیک بکنم، وارد یه همچین صفحه ای میشن. گلوبال چارت توتال مارکت کپیتالیزیشن رو به من داره میده در بازه یک ساله، این Y2D year to date، یعنی مثلا امروز اگر 2/2/2021 یک سال میاره عقب میگه 2/2/2020، این YTD یعنی این عالم که میشه از اول تا امروز. اسکرول کنیم بیایم پایین، کلی نمودار اینجا میبینیم و اینکه الان نگاه کنید این مربوط به کل بازاره. من مثلا البته خوبه دیگه کل بازار از این 13 اپریل گرفته.